من همیشه تنها بودم. هیچ وقت توی گیر و گورای زندگی هیچکی پیدا نشد بگه قصه نخور، با من حلش میکنم. من همیشه خودم همه چی رو حل کردم. همیشه. وقتی پول کم آوردم خودم یه جوری جمعش کردم. وقتی دلم شکست خودم رو جمع کردم. وقتی ترسیدم کسی نبود بگه نترس داداش، من هستم. خودم بودم و خودم. نصف شبا که مغزم 1000 جا میرفت که نمیدونستم فردا قراره چی بشه. نه زنگی بود، نه پیامی، نه کسی که بگه بیا حرف بزن، شاید سبکی. فقط من بودم و یه سقف و یه مشت فکر که ول کنم نبودن. کم کم یاد گرفتم زیاد چیزی از کسی نخوام. نه اینکه مغرور باشم، نه، فقط آدم وقتی چند بار دستشو دراز میکنه و کسی نمیگیره یه جای یاد میگیره دیگه دستشو دراز نکنه. یاد گرفتم اگه زمین خوردم اول خودمو جمع کنم، بعد دنبال مقصر بگردم. یاد گرفتم اگه دلم گرفته لازم نیست همه بفهم. یه لبخند میزنم، میگم خوبم و رد میشم. ولی راستش قوی بودن همیشه قشنگ نیست. گاهی فقط اسم شیک تنهاییه. گاهی آدم قوی نیست، فقط کسی رو نداره که جلوش ضعیف باشه. و من خیلی وقت کسی رو نداشتم. برای همین خودم شدم پناه خودم. خودم شدم کسی که وقتی همه چی ریخت به هم گفت بلند شد داداش، هنوز تموم نشده. و شاید بزرگترین چیزی که زندگی بهم یاد داد همین بود. قرار نیست همیشه یکی بیاد دستتو بگیره. بعضی وقتا باید خودت دست خودتو بگیری، بلند شی، خاک لباستو بتکونی، یه نفس عمیق بکشی و دوباره بری وسط همون زندگی که یه لحظه فکر کردی دیگه نمیتونی تحملش کنی. چون من همیشه تنها بودم و با این حال هنوز اینجام. خودم همه چی رو حل کردم. همیشه.